خیز خوری مامات کندانی بخیزم کلاس خواهرتی ها؟ بوی نسکی تا یک جا خوب میبره خاموش نصف روز شد خیز نکنن این چی خوب شد کلاس جا میدونی چی یک خوی زور دیدسته بدون بیدارم کردی کوبه خوب کنم بینم دوامش چی میشه با خدا شوکت من با تو از خوابت دیده حادثه خوبتری رو نقل میکنم نقل نکو کو بگو چی صبح بر وقت به نظرش رفتم میشوخی میگویی با او گفتی اما گفتن نتوانستم بسیار ترسیدم ای برادر تو عجب آدم بوده ای باید به او میگفتی خواهر چند سال میشود اکاد رو ندیده ای آخر رو در فکر اکاش هست نمیشود شوکت نمیشود حالا بر وقت است کمیسر اونال حالا از جستجوی من دست نکشید از کفت و کوب کرده در آخر مرا مییابد باز کنعانی دیوانه اینجا است اگر فهمد که آن خواهر من است به او یگان ضرر میرساند ای کنان یا حاتی دیوانه او از کجا ضرر میرساند این خیلی نیست عقل او یک میرود و میآید چیکار کردنش معلوم نیست خدا شما روز باشد قریب که دلم کردید کاش که گفتم میتوانستم که تو را یافتم اما میدانی شوکت چنان میخواستم خواهرکم گفته را سخت در آغوشم گیرم یه رود سیاه که مایلش کجا با نزد زهرا میروم بمیره نه تو نبیو نمیانم چرا نبرو می بچه ما برو می هوای تازه گیریم یا که یکون پراتیو گاز بیار همینجا بشینیم در سرمو کشیدگی چی ما آدم نیستیم بطره تمام شوکت کمی دیگر صبر کن من تو رو با یک کاری ضرور میگیرم ابا چه گمش کن راننده زهرا میشوی چی راننده زهرا گفتی چی برای چی یا اینکه باز نقشه کلتا کلاس است نه پسرم چی خیلی نقشه کلتا کلاس ها کنعانی دیوانه گفتم با فکرم آمد دختر رو یک بار دزدیدم باز یکان کار دیگر کردن شود چی تو نظارت چی میشوی بششون کنی بکن بخیر است چی شد خیلی بوی دروغ اومده است تو مرا به جای برادر حساب نمیکنی کنعانی دیوانه گفته فریب کرده ایستاده او سمی پیشش نبیه گفته به همین خاطر مرا شفور میگیریم باز کدام سمی ها یا خدایا سمیش کیست زمین کفت و من در آمده روم سمی میگوید زمین کفت و بدره من رود سیاه که مایلش تو کمتر دم گیر برگم شد